بادک گردون به کام ما گردید، مثال غنچه نواها ز شاخسار دمید. خورم به یاد تنک نوشی امام حرم، که جز به صحبت یاران رازدان نچشید. فزون قبیله آن پخته کار باد که گفت، چراغ راه حیات است جلوه امید. نواز حوصله دوستان بلندتر است، نواز حوصله دوستان بلندتر است. غزل سرا شدم آنجا که هیچ کس نشنید. یار معرفتی مشتری است جنس سخن، یار معرفتی مشتری است جنس سخن. خوشم از آن که متاعی مرا کسی نخرید. ز شعر دلکش اقبال می توان دریافت، که درس فلسفه می داد و عاشقی ورزید.